آیا تا به حال کسی رو دیدی که از عشق فرار کنه؟ گویا هیچ گونه احساسی نسبت به عشق و یا آغوش کشیدن نداشته باشه. دافنه. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به بررسی مفهوم دافنه در روانشناسی و سندرم دافنه در پزشکی میپردازیم. مفهومی که از نام پری زیبایی به نام دافنه از اساطیر یونان گرفته شده. ابتدا برای درک بهتر این مفاهیم به افسانه دافنه گوش فرا دهید. دافنه پری زیبایی بود که آزادی را بیش از هر چیز دیگری دوست داشت و سوگند خورده بود هرگز ازدواج نکند. اروس، خدای عشق، تیر طلایی به قلب آپولو و تیر سربی به قلب دافنه زد. آپولو دیوانوار عاشق دافنه شد، اما دافنه از او گریزان بود. آپولو دافنه را تعقیب کرد. دافنه با تمام توان فرار کرد تا اینکه دیگر نتوانست. با ناامیدی از پدرش کمک خواست که بدنش را تغییر دهد تا به دست آپولو نیفتد. ناگهان پاهای دافنه در زمین ریشه دواند. پوستش به تنه درخت، موهایش به برگ و دستانش به شاخه تبدیل شد. درست وقتی آپولو دستش را دراز کرد، دافنه به درخت بو تبدیل شد. آپولو درخت را در آغوش گرفت و گفت: اگر همسر من نمیتوانی باشی، درخت مقدس من خواهی بود. برگ‌های تو تاج سر من و نماد پیروزی خواهد بود. واژه دافنه در یونانی به معنای درخت برگ بو است. ماکس مولر، زبانشناس آلمانی، نشان داد که این واژه ریشه هندواروپایی دارد و در اساطیر نماد خورشید، نور و آتش است. درختی که در تمام فرهنگ‌های باستانی مقدس بوده است. زیگموند فروید، پدر علم روانکاوی، به افسانه دافنه توجه ویژه‌ای داشت. این افسانه را نمونه‌ای از سردمزاجی جنسی زنان می‌دانست. وی در مقاله معروف خود به نام تابوی بکارت می‌نویسد که دافنه نماد زنانی است که از تمایل جنسی و رابطه عاطفی فرار می‌کنند. این فرار نه از روی بی‌علاقگی ساده، بلکه از ترس عمیق است. به نظر فروید، تیر سربی اروس نماد تروما یا تجربه‌ای است که باعث می‌شود زن از رابطه جنسی بترسد. این ترس می‌تواند موقتی یا دائمی باشد. زنی که این مشکل را دارد حتی با آموزش و تلاش نمیتواند به اوج لذت جنسی برسد و گاهی حتی نسبت به شریک جنسی خود احساس خصومت میکند. فروید معتقد بود که تبدیل شدن دافنه به درخت نمادی از یخ زدن یا سنگ شدن در برابر رابطه جنسی است. زنی که این مشکل را دارد و مانند یک درخت سخت میشود، در واقع دارد از خود محافظت میکند. البته امروزه روانشناسان مدرن دیدگاه‌های پیچیده‌تری دارند. آنها میگویند که سردمزاجی جنسی میتواند علل مختلفی داشته باشد: تروماهای گذشته، مشکلات هورمونی، مشکلات رابطه، افسردگی، اضطراب و حتی عوارض جانبی داروها. داستان دافنه به ما یادآوری می‌کند که گاهی فرار از عشق فرار از خود است، تلاشی ناموفق برای حفظ کنترل در برابر چیزی که ما را می‌ترساند. سردمزاجی که فروید در افسانه دافنه میدید، آن یخ زدن و سنگ شدن، شاید امروز نزدیکترین تشخیص علمیش واژینیسموس باشد، اما با تفاوت‌های بنیادین. در سال 1861 دکتر ماریون سیمز، یک جراح زنان آمریکایی، برای اولین بار اصطلاح واژینیسموس را مطرح کرد، وضعیتی که در آن عضلات واژن به طور ناخواسته منقبض می‌شود. سردمزاجی دافنه و واژینیسموس در ظاهر شباهت‌هایی با هم دارند. هر دو باعث می‌شوند زن نتواند رابطه نزدیک با شریک جنسی خود داشته باشد. سردمزاجی دافنه درباره نمی‌خواهم است، میل و اشتیاق وجود ندارد، اما واژینیسموس درباره نمی‌توانم است. زن ممکن است عمیقاً بخواهد رابطه‌ای با شریک خود داشته باشد، اما بدنش مقاومت می‌کند. یکی درباره مقاومت ذهن است و دیگری درباره مقاومت بدن. برای درمان سردمزاجی دافنه تمرکز بر روان درمانی است. کار بر تروماهای گذشته، افسردگی، اضطراب، مشکلات رابطه و باورهای منفی درباره جنسیت، گاهی هم مشاوره زوج درمانی یا استفاده از داروهای ضد افسردگی که میل جنسی را تقویت می‌کند.
اما برای درمان واژینیسموس کار اصلی بر بدن است. فیزیوتراپی کف لگن، تمرین‌های تنفسی و آرامبخش و در موارد شدید تزریق بوتاکس و عضلات برای شل کردن آنها. البته مشاوره روانی هم کمک می‌کند چون ترس و اضطراب می‌تواند واژینیسموس را بدتر کند. پژوهش‌های جدید نشان داده است که 4 امر مهم برای کمک به این زنان وجود دارد. 1. آگاهی بخشی. 2. شکستن افسانه جنسی. 3. کاهش شرم. 4. توانمندسازی زنان برای همصحبت شدن با درمانگر. مطالعات حاکی از این بوده که در کشورهای خاورمیانه به خاطر فقدان آموزش و تابوهای فرهنگی واژینیسموس بیشتر دیده می شود. اما این افسانه فقط در روانشناسی کاربرد ندارد، بلکه در پزشکی نیز اصطلاحی به نام سندرم دافنه وجود دارد که معنای قابل توجه و جالبی دارد. سندرم دافنه به بیمارانی گفته می شود که از پذیرش درمان پزشکی یا جراحی امتناع می کنند، نه به این دلیل که درمان خطرناک است، بلکه به این دلیل که نمی خواهند بدنشان تغییر کند. درست مثل دافنه که ترجیح داد به درخت تبدیل شود تا بدنش دست نخورده بماند. این بیماران هم ترجیح میدهند بیماریشان را تحمل کنند تا اینکه بدنشان را تغییر دهند. مثال‌های این سندرم: بیماری که از عمل جراحی سرطان امتناع می‌کند چون نمی‌خواهد بخشی از بدنش برداشته شود. فردی که از کاشت ایمپلنت یا پروتز امتناع می‌کند. بیماری که از درمان‌هایی که باعث تغییر ظاهر می‌شوند مثل شیمی درمانی که موها را می‌ریزد فرار می‌کند. جالب است که این سندرم در مورد سر بسیار شایع است. جراحی سر می‌تواند برای بسیاری از بیماران نجات بخش باشد، اما بسیاری از آنها به دلیل ترس از تغییر در مغز و شخصیتشان از این درمان امتناع می‌کنند. پزشکان می‌گویند که جراحی سر شاید کم استفاده ترین درمان در تمام پزشکی باشد، نه به این دلیل که خطرناک است، بلکه به این دلیل که بیماران از آن می‌ترسند. مطالعات نشان می‌دهد که 28% از بیماران پس از ارزیابی جراحی سر را رد می‌کنند و 39% از آنها از انجام الکتروانسفالوگرافی داخل جمجمه امتناع می‌کنند، در حالی که این جراحی می‌تواند برای بسیاری از آنها نجات بخش باشد. سندرم دافنه به ما یادآوری می‌کند که گاهی ترس از تغییر قوی‌تر از غریزه بقاست. و اما در فضای بیکران در سال 1856 هرمان گلدشمیت سیارکی را در کمربند سیارک‌ها بین مریخ و مشتری کشف کرد و آن را دافنه 41 نامید. حالا تو برایم بگو، آیا تو کنون پیش آمده که ترس از دوست داشته شدن و دریافت عشق داشته باشی؟ ترس از تغییر در دنیای دوشیزگی، حتی عشق را غیر قابل نفوذ بدونی؟ از تجربه‌ات برایم بگو و این ویدیو را برای دوستانت ارسال کن. گاهی فرار از تغییر بزرگترین تغییری است که بر سر ما می‌آید. دکمه سابسکرایب را کلیک کن. در برنامه بعد در خصوص یکی از پیچیده‌ترین عشق‌ها صحبت می‌کنیم. عشق بیمارگونه مادر به فرزند پسر خود که از افسانه‌های کهن اساطیر یونان برمیخیزد و زمین ساز نظریه‌های علمی روانشناسی و روانپزشکی بسیاری بوده است. تا درود دیگر، بدرود.